با آتش کشیده شدن تجهیزات امریکایی در بکرام. همزمان با خروج نیروهای امریکایی از افغانستان گزارش شده است که نظامیان آن کشور تمامی تجهیزات و امکانات نظامیشان را تخریب می‌کنند تا از مسئولیت آن اطمینان حاصل کنند، در حالی که انتظار می‌رود بزرگترین پایگاه نظامی امریکا در افغانستان از جانب نظامیان کشور تسلیم داده شود. گزارش‌ها از بکرام می‌رساند که نظامیان امریکایی تمامی تجهیزاتشان را در این پایگاه به آتش کشیدند. شماری از منابع محلی در بکرام مدعی هستند که نظامیان امریکایی روز جمعه 14 جوزا سال 1400 یک بخش بزرگ از تجهیزاتشان را به آتش کشیدند. یک گواه رویداد که برای تفریح به پروان رفته بود با فرستادن این نوار مدعی است که آتش برخاسته از بکرام گواه آن است که نیروهای امریکایی تمامی تجهیزات دست داشتهشان را که به درد آنان نمیخورد به آتش کشیدند. این گواه رویداد که نمیخواهد از او نامی برده شود و خبرنگار پاسبانان گفته است زمانی که شعله‌های آتش را از میدان بکرام بالا شد فکر کردم که این آتش سوزی بزرگی در این پایگاه صورت گرفته است، اما پس از پرس‌وپال از باشنده های محل دریافتم که این آتش سوزی نه بلکه نظامیان امریکایی شماری از تجهیزاتشان را به آتش کشیدند که آنان قادر به انتقال آن نیستند. هرچند شهروندان افغانستان از این رویکرد ارتش امریکا سخت انتقاد میکنند، ولی شماری از مقام‌های امریکایی گفتند که هدف از تخریب این تجهیزات تنها اطمینان یافتن از در اختیار قرار نگرفتن تجهیزات و دست طالبان است. پیش از این اداره استیکا در خبرنامه نگاشته بود که تاکنون دست کم 6 پایگاه نظامی و جانب وزارت دفاع ملی افغانستان سپرده شده و تجهیزات زیادی را نیز آنان به این وزارت تسلیم دادند. اما شماری از نظامیان پیشین در افغانستان میگویند که بیشتر تجهیزات در این پایگاه‌های تسلیم داده شده و نظامیان افغان تخریب شده و در برخی از ولایت‌ها پایگاه‌های خالی به جانب افغانستان تسلیم داده شده است. باورها بر این است که به زودی نظامیان امریکایی پایگاه بکرام را نیز به نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان می‌سپارند. افزون بر آن گفته شده است که در حال حاضر از 30 تا 44% نیروهای امریکایی به گونه مسئولان افغانستان را ترک کردند و تلاش‌ها برای خروج نیروهای امریکایی از افغانستان ادامه دارد. همزمان با آن تدبیر کل ناتو مدعی شده است که آنان تصمیم دارند با همکاری‌های غیر نظامیشان را با افغانستان ادامه دهند و در کنار آن تلاش می شود تا آموزش‌های نظامی را برای نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان در بیرون از جغرافیای این کشور فراهم سازند.